تصور کن روی دیوار خونت یه دریای واقعی داشته باشی با موجهایی که انگار تازه به ساحل خوردن. میخوایم با هم بریم سراغ یکی از جذابترین پروژه های رزینی که میتونه هر کسی رو میخکوب کنه. آموزش تکنیک دریا. سلام دوستای خوبم. تکنیک دریا رو میتونی روی بیس های مختلف در ابعاد و طرحهای متنوع استفاده کنی. از بیس های ساعت و تابلو گرفته تا سینی و آینه. توی این ویدیو قدم به قدم همه جزئیات رو با هم یاد میگیریم. از آماده سازی بیس چوبی گرفته تا ساخت ساحل ماسه‌ای یا صخره‌ای، اجرای موج‌های سه‌بعدی، انتخاب بهترین رزین و حتی نصب اعداد و موتور ساعت. اگه تا آخر ویدیو با من باشی نه تنها میتونی اولین ساعت دریایی خودتو بسازی، بلکه کلی نکته حرفه‌ای یاد میگیری که کارت رو از بقیه متمایز میکنه. پس تا آخر این آموزش کنارم باش، چون قرار دنیای جدیدی از هنر رزین رو تجربه کنی. آماده‌ای؟ بریم سراغش. آماده سازی بیس چوبی. اجرای رزین روی سطوح چوبی یا MDF نیاز به آماده سازی سطح داره. شامل مواردی مثل بستن منافذ چوب، قرار دادن روی سطح تراز، مرزبندی کارت با چسب و غیره که توی ویدیو کلید رزینکاری حرفه‌ای با هم تمام نکات رو یاد گرفتیم که پیشنهاد میکنم دوباره اون ویدیو رو ببینید. اینجا قراره با هم ساعت دریایی بسازیم. برای اجرای ساعت معمولاً بیس های آماده‌ای وجود دارن با ضخامت 8 میلیمتر یا 16 میلیمتر. در ضخامت 16 میلیمتر جای موتور کامل داخل چوب برش خورده و باعث میشه هنگام اتصال به دیوار هیچ فاصله ایجاد نشه و حسابی شیک روی دیوار قرار بگیره و معمولا پشتشون روکش سفید دارن. در نتیجه دیگه نیاز نیست پشت ساعت رو رنگ کنیم، ولی در ضخامت 8 میلیمتر جای موتور ساعت به صورت جدا به چوب متصل میشه و نیازه تا پشت ساعت رو هم بعد اتمام کار رنگ کنیم. طراحی و ساخت ساحل سازی توی تکنیک دریا بستگی به سلیقه و کاربرد کارت داره. ساحل ماسه‌ای در مواردی مثل تخته سرو یا سینی که شست و شو دارن، ماسه رو کامل با رزین ترکیب میکنیم و روی ساحل قرار میدیم. اینطوری ماسه ها کاملا محکم داخل رزین قرار میگیرن و موقع استفاده جدا نمیشن. ساحل ماسه‌ای در موارد تزئینی مثل ساعت یا تابلو میتونی روی سطح چسب چوب شمال بزنی، ماسه ها رو روش بپاشی و اجازه بدی کامل خشک بشه. بعد اضافه های ماسه رو میتکونیم. چسب چوب شمال بعد خشک شدن بیرنگ میشه و یه ساحل طبیعی بهت میده. میتونی صدف، سنگ های ریز یا خزه هم توی ساحل بچسبونی تا کارت جذاب تر بشه. ساحل صخره‌ای با خمیر تکسچر. اگه بخوای یه ساحل صخره‌ای داشته باشی میتونی از خمیر تکسچر استفاده کنی که ممکنه در فروشگاه‌های هنری انواع مختلف از اون رو ببینی، مثل تکسچر بسکت، ترک، سندستون، کاهگل و غیره که در انواع سبک‌ها کاربرد دارن. در ساخت ساحل تو میتونی به دلخواه از هر کدوم از این تکسچرها استفاده کنی و کارت رو متمایز کنی. ولی ارزون ترین روش استفاده از بتونه اکریلیکه که از رنگ فروشی‌ها میتونی تهیه کنی، یا ترکیب 1:1 چسب چوب و پودر مل که میتونی جایگزین خرید تکسچرهای گرون قیمت تر کنی. تکسچر رو با قاشق یا قلمو روی سطح میذاری و فرم صخره، پستی و بلندی یا جزیره های کوچیک درست میکنی. اجازه میدی کامل خشک بشه، حداقل یه روز کامل، مخصوصا اگر بلندی های بیشتری باهاش ایجاد کردی، چون سطحش زود خشک میشه، اما چون حجم زیادی روی همه تا داخلش خشک بشه زمان نیاز داره. بعد با رنگ اکریلیک صخره ها رو رنگ میکنی و میتونی با ترکیب های مختلف رنگ سایه و روشن روی صخره ها ایجاد کنی تا حسابی طبیعی بشن. و یه ترکیب جذاب که هم ماسه رو داشته باشی هم صخره، اضافه کردن رنگ اکریلیک و ماسه به تکسچر هست. با این روش صخره رو به رنگ مد نظرت در میاری و از بافت ماسه هم استفاده میکنی. در رنگ کردن ساحل به این نکته هم توجه کن که ساحل هرچه به دریا نزدیکتر، به این علت که ماسه ها آب بهشون میخوره رنگ تیره تری دارن و در قسمت های پایین تر روشن ترن. در نتیجه میتونی از چند تا ترکیب رنگ استفاده کنی تا کارت طبیعی تر بشه. حتی میتونی ساحلت رو فقط با استفاده از رنگ اکریلیک رنگ کنی. از هر کدوم از این روش ها که استفاده کردی حواست باشه کاملا ساحل خشک بشه، بعد بری سراغ اجرای دریا، چون در تکنیک دریا قرار از سشوار استفاده کنیم و اگه کامل خشک نشده باشه ذرات ساحل با باد سشوار داخل موج هامون میرن و همه چی رو خراب میکنن. و
و یه نکته مهم که اگه قرار کارت رو به سد دیواری تبدیل کنی، بهتره قبل از ساحل سازی جای اعداد رو با مداد علامت گذاری کنی تا توی اون قسمت ها حجم زیادی از تکسچر نذاری یا تزئیناتی مثل سنگ و صدف که در آخر بتونی اعداد رو سر جاشون نصب کنی. رنگامیزی زیرکار دریا برای پرایمر کردن چوب و چون قراره از رنگ جوهری استفاده کنیم برای قسمت دریا و رنگ‌های جوهری شفاف هستن، قسمت دریا رو با رنگ اکریلیک رنگ می‌کنیم به همون رنگی که می‌خوایم دریامون داشته باشه. از انواع توناژ آبی گرفته تا دریای شب و غروب یا حتی رنگ‌های فانتزی تر مثل بنفش و صورتی. حتی میتونی با رنگ اکریلیک و یه قلممو باریک انواع موجودات دریایی یا مثلا یه دسته ماهی‌های در حرکت رو طراحی کنی. رنگ‌های اکریلیک بر پایه آب هستن، پس به راحتی میتونی قلموت رو خیس کنی و رنگ‌ها رو در هم ترکیب کنی. قسمت‌های بالای دریا رو میتونی تیره تر کنی که عمق دریا رو نشون بدی و قسمت‌های نزدیکتر به ساحل روشن‌تر باشن که نشون از عمق کمتر دریانو. در آخر قلموت رو با آب تمیز کن. رنگ‌های اکریلیک سریع خشک میشن و میتونی رزین کاری رو شروع کنی. ترکیب رزین. اگه تا اینجا توی پلیلیست های آموزش پایه رزین، آموزش زیورالات رزینی و آموزش ظروف رزینی همراه هم بودی، دیگه توی ترکیب و اندازه‌گیری رزین و هاردنر استاد شدی و میتونی ویدیو چجوری رزین رو ترکیب کنی و چقدر رزین لازمه رو دوباره ببینی. و برای اندازه‌گیری وزن رزین یادآوری میکنم برای اجرا روی چوب به ضخامت 1 تا 2 میلیمتر رزین نیاز داری و حواست باشه مثلا اگه 1/3 بیس چوبی رو ساحل اجرا کردی، 1/3 وزن رزینی که برای کل بیس در نظر گرفتی رو هم کم کنی. پیشنهادم بهت برای نوع رزینی که میخوای استفاده کنی غلیظ هست. میتونی به رزین نیمه غلیظ یا حتی رقیق هم استراحت بدی تا غلیظ بشن، اما چون برامون خیلی مهمه که بعد گرفتن سشوار و ایجاد موجها هیچ حرکتی نکنن و ثابت بمونن، حتما از رزین غلیظ استفاده کن. علت ایجاد موج و سلولی شدن اختلاف چگالی هست. برای ایجاد بیشترین اختلاف چگالی کاری که میکنیم اینه که از رنگ خمیری با بیشترین چگالی و رنگ جوهری با کمترین چگالی استفاده میکنیم. با عبور رزین در ترکیب با خمیری سفید برای موج، از روی رزین بیرنگ و رزین در ترکیب با جوهری یه موج سلولی یا به اصطلاح عنکبوتی داریم. پس نیاز داریم که بخش بیشتر رزینی که در ترکیب با هاردنر آماده کردیم رو با رنگ جوهری یا حتی چند رنگ جوهری متفاوت ترکیب کنیم که نزدیک به رنگ اکریلیکی باشه که روی بیس چوبیمون زدیم و میتونید برای شایندار شدن و جذابیت بیشتر یکم بهش پودری صدفی یا اکریل اضافه کنید. فقط حواست باشه که خیلی کم باشه. بخش کمی رو به صورت بیرنگ نگه می‌داریم به اندازه چند سانتیمتر در خط ساحلی و بخش خیلی کمتری رو برای ترکیب با خمیری سفید جدا می‌کنیم. همونجور که با هم توی ویدیو آموزش تکنیک مرجانی در مورد درصد وزن رنگ‌ها یاد گرفتیم، برای موج دریا ما نیاز به رنگ خمیری سنگین داریم، یعنی بیشتر از 4% وزن رزینمون رنگ اضافه می‌کنیم که حتی میتونه بیشتر هم باشه، حتی تا 10%، که مثلا به ازای 10 گرم رزین 1 گرم رنگ اضافه کنیم. و اگه ترازو با دقت دهم و صدم نداری، میتونی به اندازه یه نخود رنگ خمیری به یه نصف لیوان اضافه کنیم. اجرای دریا. رزین در ترکیب با جوهری رو روی قسمت بالایی دریا میریزیم و پخش میکنیم. بهتره که ضخامت رزینمون در این قسمت کم باشه تا وقتی با سشوار موج رو به سمت بالا میکشیم به راحتی رزین حرکت کنه و حجم زیادی رزین جلوش نباشه. در فاصله 1 سانتیمتری ساحل رزین بیرنگمون رو میرزیم، اما برخلاف قسمت جوهری نیازه که ضخامت بیشتری داشته باشه و زیاد پخشش نکنیم و اجازه میدیم رزین در ترکیب با خمیری اونقدری بمونه که لیوان گرم بشه. به یه چیزی حدود 20
20 دقیقه تا 30 دقیقه استراحت نیازه، بسته به دمای کارگاهت و حجم رزینی که در ظرف روی هم قرار گرفته. پس چکش کن تا به یه تایم ایدئال برسی. بعد درست در لبه رزین بیرنگ خمیری سفید رو میریزیم. دقت کن اومدن موج روی ماسه باعث خراب شدن بافت موج میشه. ایجاد موجها. برای ایجاد موجها میتونی از سشوار صنعتی یا خونگی استفاده کنی. سشوار صنعتی پرتاب باد کمتری داره و دمای بیشتری داره که این دما قابل تنظیم هم هست. اما خب قطعاً سشوار خونگی در دسترس‌تر و ارزون‌تره با پرتاب باد بیشتر و دمای کمتر. با روشی که توضیح دادم استفاده از یه سشوار خونگی با یه سری پهن بهترین گزینه است. اما میتونی از سشوار صنعتی هم استفاده کنی که نیاز به غلیظ شدن رنگ‌ها خیلی کمتره. طریقه گرفتن سشوار بهتره که برعکس باشه، یعنی دهنه سشوار زیر رنگ قرار بگیره با زاویه دست حدود 45 درجه و اجازه بدیم رنگ سفید چند ثانیه باز بشه و بعد با حرکت دادن سشوار به سمت بالا موج رو به سمت بالا هدایت کنیم. و بعد از سشوارگیری روی موجها فندکگیری انجام میدیم که کمک میکنه موجها بیشتر باز و عنکبوتی بشن. روش‌های ایجاد موج. میتونی کار رو به صورت تک موج اجرا کنی که ضخامت خمیری سفید یه چیزی حدود 1 سانتی متر نیازه. چند موج نازک با چند مرحله سشوارگیری. اگه دوست داری تعداد موجها بیشتر باشه یه روش اینه که اول خمیری سفید رو به صورت خطوط نازکتر و با فاصله بریزی و سشوارگیری کنی. بعد با سشوار رزین رو تا انتهای بیس بالا ببری. دقت کن این کار برای اینه که رزین بالا اومده طی اجرای موج اول مانع اجرای موج دوم نشه و برای موجهای مرحله دوم سفید خمیری رو از کمی بالاتر از موجهای اول بریزی و با سشوار بازشون کنی و حواست باشه سشوار رو پایین نگیری که موجهای مرحله اول خراب نشن. اجرای کامل چند مرحله‌ای. روش دیگه که میتونی استفاده کنی اجرای چند مرحله‌ایه که اجازه میدی رزین کامل خشک میشه و مراحل ریختن جوهری، بعد رزین بیرنگ، بعد خمیری سفید رو با همون کارهای قبلی از قسمت بعد از موج اول اجرا میکنی و میتونی این کار رو چند بار دیگه هم تکرار کنی و با فاصله که بین رزین‌های هر لایه ایجاد میشه کارت حسابی عمق پیدا میکنه و سه‌بعدی میشه. ممنون که با لایک و سابسکرایب ازم برای ساخت ویدیوهای بیشتر حمایت میکنید. نصب اعداد ساعت. جنس اعداد ساعت دیواری و عقربه های موجود در بازار یا مولتی استایل هست یا پلکسی. مولتی استایل یه پلاستیک محافظ روش داره که باید از روی سطحش جدا کنی تا براقیتش مشخص بشه و حاشیه دورش مشکی هست و مقاومت کمتری برای خط و خش داره. در استفاده از مولتی استایل پیشنهادم اینه که بعد چسبوندن اعداد کل کار رو با رزین کاور کنی تا اعداد کاملا زیر رزین قرار بگیرن و از هر گونه آسیب و کنده شدن محافظت بشن. و اما پلکسی مقاومت و درخشش بیشتری داره و حتی دورش هم به درخشش سطح کاره ولی گرون قیمت تره. اعداد در انواع طرح از اعداد فارسی و لاتین گرفته تا یونانی و نشانک ها در سایت های هنری موجودن. حتی میتونی از رینگ های اعداد استفاده کنی که اتصالشون خیلی راحت تره. میتونی برای دقیق بودن جای اعداد از شابلون نشانک اعداد استفاده کنی یا به جای شابلون های آماده از یه رینگ اعداد دیگه استفاده کنی یا حتی خودت با کاغذ شابلون بسازی تا اعداد رو دقیق با فاصله مناسب
دور تا دور ساعت قرار بدیم. برخی از این اعداد خودشون پشتشون چسب دارن، اما برای دوام بهتر میتونی از چسب 1 2 3 هم استفاده کنی، ولی قطعاً بهترین گزینه استفاده از خود رزینه. بعد چسبوندن اعداد برای یه دست شدن سطح ساعت من از یه لایه رزین شفاف استفاده میکنم و تاپ کوت نهایی رو اجرا میکنم و اجازه میدم خشک بشه. جزئیات نهایی دور و پشت ساعت. در شروع کار بهتره به پشت ساعت چسب بزنیم که اگه رزین حین اجرا به پشت ساعت رفت به راحتی با جدا کردن چسب جدا بشه و پشت کارمونم تمیز و یک دست باقی بمونه. برای دور ساعت اگه رزینی خشک شده باشه با گرفتن یکم حرارت رزین نرم میشه و به راحتی با یه کاردک میتونی جداش کنی. اگه پشت کارت روکش داشته باشه که کارمون راحته، اگه نه با یه رنگ اکریلیک نزدیک به رنگ سطح کار پشت کارمون رو هم رنگ میکنیم. و برای رنگ کردن دور کار من از همون ترکیب ورق طلای مایع که توی ویدیو آموزش تکنیک گره با هم یاد گرفتیم استفاده میکنم. و برای اینکه چوب یه کاور اولیه داشته باشه و رنگمون رو نخوره ابتدا با یه رنگ اکریلیک اوک دور کار رو رنگ کردم و بعد خشک شدن روش از ورق طلای مایع استفاده میکنم که حسابی درخشان بشه دور کارم. نصب موتور و عقربه ها و آخرین مرحله اتصال موتور ساعت و عقربه ها. موتور رو سر جاش قرار میدم که توی بیس برش خورده و حلقه رو روی صفحه ساعت قرار میدم و با هم برده سفتش میکنم. و اتصال عقربه ها هم به ترتیب اول ساعت شمار، بعد دقیقه شمار و بعد ثانیه شمار رو روی پایه موتور سفت میکنم. حواست باشه عقربه ها موازی هم باشن تا طی حرکت به هم برخورد نکنن. و تمام، ساعت دریایی ما آماده است که دل هر بیننده ای رو ببره. حتما هر سوال یا اشکالی توی کار با رزینداری رو توی کامنت ها ازم بپرس تا بهت جواب بدم. خب توی ویدیو بعدی میخوایم بریم سراغ یه پروژه حسابی ترند، ساخت ساعت دفرمه رزینی، جایی که میتونی رنگ ها رو دقیقاً مطابق دکوراسیون خونت انتخاب کنی و یه ساعت یونیکو کاملا شخصی سازی شده بسازی. اگه دلت میخواد یاد بگیری چطور ساعت دیواری های خاص دکوراسیون خودت یا مشتری تو بسازی، حتما ویدیو بعدو از دست نده. تو ویدیو بعد میبینمت.